اگر همین حالا داری این ویدیو رو تماشا میکنی بدون که تصادفی نیست. گاهی زندگی درست در لحظه‌ای که آماده تغییر هستیم پیامی رو سر راه ما قرار میده. پیامی که ما رو از گذشته جدا میکنه و به نسخه تازه‌ای از خودمون نزدیکتر میکنه. در این ویدیو بر پایه دیدگاه‌های دکتر جو دیسپنزا قراره پرده از حقیقتی برداریم که میتونه نقطه آغازی تحول عمیق در زندگیمون باشه. اگر آماده هستید برای عبور از گذشته، ساختن آینده و اتصال به لحظه حال، تا پایان ویدیو با من بمونید. اگر این پیام دقیقاً در همین لحظه به دستت رسیده، بدون که اتفاقی نیست. چیزی در زندگیت آماده تغییره، حتی اگر هرگز با صدای بلند به زبون نیاورده باشی. مدتی است که در سطح انرژی این تغییر رو طلب کردی. وقتی در آستانه یک جهش بزرگ هستی، جهان راهی پیدا میکنه تا فرکانست رو درست کنه. ایده درست و یادآوری صحیحی رو در مسیرت قرار میده. و حالا تو اینجایی، گوش میدی، آگاهی داری و آماده‌ای. این یعنی واقعیت قدیمیت در حال از دست دادن قدرتشه و واقعیت تازه در آستانه ظهور. در طی این مسیر یک پرسش خیلی مهم به جای آماده‌ای مطرح میشه. سوال اینه که آیا اجازه میدهید بیشتر مردم زندگی رو با بار سنگینی از گذشته طی می‌کنند؟ خاطره ها، پشیمونی ها، ترس ها و باورهای کهنه باعث شکل دهی طرز فکر، احساسات و واکنش هاشون میشه. اما هر بار که میگذارید دیروز امروزت رو تعریف کنه، خودت رو محدود میکنی. ناخودآگاه به زندگی میگی حد من همینه. اما لحظه حال متفاوته. لحظه حال مشروط به گذشته نیست. یک صفحه سفیده، یک دروازه، نقطه‌ای از بی‌نهایت امکان. تنها جایی است که در آن می‌توانی واقعاً دگرگون بشی، چون تنها جایی است که توجهت زنده است. اگر همچنان از دریچه آنچه اتفاق افتاده زندگی کنی، قدرتت رو به چیزی میدی که دیگه وجود نداره. به گذشته اجازه میدی آینده‌ات رو کنترل کنه. اما به محض اینکه این رو ببینی، چیزی شگفت انگیز آغاز میشه. آگاهی باعث میشه که الگوهای کهنه از تو دور بشند. ناگهان میفهمی که تاریخ تو سرنوشت تو نیست. درک میکنی که افکاری که مدام تکرار میکنی و احساساتی که عادت کرده ای تجربهشان کنی ثابت نیستند، بلکه قابل تغییرند. لحظه حال به تو قدرت انتخاب‌های تازه میده، قدرت ساختن خود جدید. وقتی کاملا وارد حال میشی، وقتی به جای وزن گذشته به انرژی امکانها توجه میکنی، جهان واکنش نشون میده. اینجاست که جادو شروع میشه، چون زندگی در برابر تو اتفاق نمیافته. زندگی به تو پاسخ میده. هر فکر یک سیگنال الکتریکی میفرسته. هر احساس یک میدان مغناطیسی تولید میکنه. به تنهایی فکر گذراست. احساس نیز قدرتمند اما بی جهت است. اما وقتی یک فکر روشن را با یک احساس والا ترکیب میکنی، سیگنالی منسجم رو به میدان انرژی جهان میفرستی و دنیا به انسجام پاسخ میده. وقتی توجهت در لحظه حال جمع هست، انرژیت متمرکزه، بدن آرامه و ذهن شفاف.
آنگاه فرصت‌هایی ظاهر میشه که وقتی در گذشته گیر کرده بودی اصلاً دیده نمیشد. اینجا همون جاییه که آینده مطلوبت منتظر توست و تنها چیزی که بین تو و اون ایستاده آمادگیت هست برای زندگی کردن در اکنون. هیچ چیز تغییر نمی‌کنه مگر اینکه الگوهای ناخودآگاهت رو به آگاهی بیاوری. بیشتر مردم در حالت خلبان خودکار زندگی می‌کنند، با همون عادت‌ها، همون واکنش‌ها، همون احساسات تکراری. این الگوها آنقدر آشنا و عمیقند که مثل واقعیت به نظر می‌رسند. وقتی سعی می‌کنی تغییر کنی، بدن مقاومت می‌کنه، چون فقط آشناها رو میشناسه. اما وقتی مکث می‌کنی، مشاهده می‌کنی و آگاه میشی، طلسم شکسته میشه. چرخه ناخودآگاه متوقف میشه و در انتخاب باز میشه. آگاهی نورافکنی است که به گوشه‌های تاریک ذهن و سیستم عصبیت میتابه، جایی که ترس، شک و محدودیت پنهان شدند. همین که میگی آهان این همون الگوه، قدرت پیدا میکنی. نه نیاز به جنگ داره، نه قضاوت، فقط دیده شدن. و وقتی دیده میشه، بدن شروع به یادگیری دوباره میکنه. تغییر واقعی این گونه آغاز میشه، نه با تغییر جهان بیرون، بلکه با تغییر لنزی که از طریق اون جهان رو میبینی. وقتی ذهن و احساست رو با آینده‌ات همراستا میکنی، دیگر آرزو نمیکنی، داری اون رو ساطع میکنی. کسانی که خوش شانس به نظر میرسن و فرصتها به سمتشون جاری میشه، تصادفی عمل نمی کنند. اونها انسجام رو تمرین کردند. بدن و ذهنشون با آیندهشون هماهنگه. اما این نیازمند تکرار و قصد آگاهانه است. بدن باید یاد بگیره احساس کنه آینده همین حالاست. وقتی ذهن و احساس در یک فرکانس قرار میگیرند، جهان اون فرکانس رو میشناسه. لحظه ای که رها میکنی، وقتی بدون نیاز به شواهد بیرونی احساس آینده‌ات رو در حال تجربه میکنی، صحنه برای وقوع اتفاقات خارق‌العاده آماده میشه. اما بدن همیشه به احساسات آشنا باز میگرده، حتی اگر محدود کننده باشند. و وظیفه تو اینه که هر بار با یک نفس، یک توجه جدید، یک احساس تازه، راهی نو را به بدن آموزش بدی. به مرور این حالت جدید تبدیل به حالت طبیعی تو میشند. دیگر دنبال چیزی نمیدوی. میدان انرژی جهان خود به خود پاسخ میده. زندگی به کسانی پاسخ میده که اجازه میدند، نه کسانی که میجنگند. وقتی آینده‌ات رو زندگی کنی، جهان مجبوره که با تو هماهنگ بشه. اگر میخوای آینده تغییر کنه، منتظر تغییر جهان بیرون نمون. واقعیت تازه زمانی میرسه که تو در درونت تغییر کنی. وقتی هویت، احساس و انرژی نسخه آینده‌ات رو در همین لحظه زندگی کنی، بدن ابتدا مقاومت میکنه، نه برای آسیب زدن، بلکه برای محافظت. اما هر بار که احساسات آینده‌ات رو اکنون تجربه میکنی، مغز و سیستم عصبیت دوباره برنامه ریزی میشند. در این حالت جهان نمیتونه به تو نه بگه. وقتی نیاز به کنترل رو رها میکنی و به ناشناخته اعتماد میکنی، زندگی شروع به همراستا شدن با تو میکنه. ناشناخته ترسناکه، اما تنها جاییه که امکانهای واقعی در اون وجود دارند. هرچه بیشتر اجازه بدی، بیشتر دریافت میکنی. هرچه بیشتر اعتماد کنی،
هماهنگی بیشتری تجربه می‌کنی و زمانی میرسه که غیر ممکن تبدیل به کاملا طبیعی میشه. جهان همیشه پاسخ میده، فقط باید به فرکانس درست تبدیل بشه. اگر تا این لحظه همراه من بودی، یعنی چیزی در درونت آماده رها کردن گذشته و ساختن آینده‌ای تازه است. یادت باشه جهان به تلاش سخت پاسخ نمیده، به انسجام تو پاسخ میده. به کسی تبدیل شو که آینده‌ات به او نیاز داره و زندگی دیر یا زود خودش رو با تو هماهنگ خواهد کرد. اگر این پیام در دل و جانت اثر گذاشت، این میتونه آغاز یه تغییر واقعی باشه. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و مورد توجه شما واقع شده باشه. ممنون میشم که لایک کنید و به کسانی که فکر میکنید که این ویدیو براشون مفیده معرفی کنید. لطفاً مشترک کانال بشید و همینطور زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. پس همیشه در لحظه حال بمونید و مراقب انرژی خودتون باشید. روز و روزگارتون خوب و خوش. خدا نگهدار.